بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث ایمانی مرتبط به حقوق زنان در اسلام در خدمتتان می باشم. در این چند نشست به مبحث بسیار مهمی که در واقع یکی از حقوق زنان در اسلام عنوان شده است، بحث میراث می باشد. بحث میراث بحثی است که الله واحد عز و جل اون را در قرآن کریم در آیاتی کریمه مقرر فرمودند و مستحقین میراث بیان فرمودند با ذکر حق و حقوق و بهره هر فرد. چند آیه در صدر سوره النساء اختصاص داده شده به همین مبحث میراث. در نشست گذشته به یک سری از این آیات اشاراتی داشتیم. همین مبحث آیات کریمه قرآن کریم هم در این نشست به اتفاق یکدیگر ادامه می دهیم. الله واحد عز و جل می‌فرمایند که یوصیکم الله فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین. الله واحد عز و جل بندگان خودش به این توصیه می‌فرمایند، سفارش می‌کنند بر این که بهره فرزندان پسر شما 2 برابر بهره فرزندان دختران شما می باشد. و در این مورد و اینکه چرا بهره پسر 2 برابر بهره دختر می باشد، در نشست گذشته به طور کامل مسائلی عنوان شد و عنوان شد بر اینکه در این آیه کریمه اشاره شده بر اینکه یوصیکم الله فی اولادکم، یعنی اینکه فقط در یک حالت و اون در مورد فرزندان که بهره پسر 2 برابر دختر می باشد، نه اینکه به طور عموم. چرا که در این آیه یوصیکم الله فی رجالکم نیست، بلکه یوصیکم الله فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین. پس همونطوری که اشاره شد در نشست گذشته مسائلی در این مورد عنوان شد و تکرار نمی کنیم. بعد الله واحد عز و جل می فرمایند فإن كن نساء فوق 2 فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف. الان در اینجا الله واحد عز و جل یک بحث مستقلی دارند در مورد قشر زنان. میفرمایند که در واقع اگر وارث در اونجا یک دختر باشد که بهره این دختر نصف کل دارایی می باشد، اگر این دختر فإن كن نساء فوق 2، اگر 2 و ما فوق اون 2 3 و الی آخری باشند، این که میراث اونها 2/3 ترکه می باشد. پس اینجاست که در اینجا خدای عز و جل این مبحث اختصاص داده به قشر زنان و این بیانگر این است بر این که در جانب حقوق از دیدگاه اسلام قشر زن و مرد یکی می باشد. بیانگر این است بر این که الله واحد عز و جل در جانب حقوق نگاهش به بندگانش به طور یکسان می باشد. اسلام نیامده است که در واقع بین قشر زن و مرد تفاوتی قائل باشد. قوانین دین مبین اسلام در مورد
دو قشر زن و مرد در جانب حقوق و به ویژه در جانب حق میراث روشن و واضح می باشد، برخلاف قوانین گذشته ما قبل از اسلام. اگر به تاریخ ما قبل از اسلام، به اقوام و ملیت های مختلف، حتی به جاهلیت قبل از اسلام، به مشرکین، به جامعه مشرک قریش قبل از اسلام نگاهی بیندازی، متوجه میشویم که بله، در اونجا زن هیچ حق و حقوقی ندارد، حقوقش پایمال شده است، سلب شده است. اصلا زن به عنوان یک موجود شناخته نمی شود، به عنوان یک موجود با شرافت و با کرامت همچون قشر مردان شناخته نمی شدن. به اونها انواع و اقسام ظلم و ستم روا می شد. اما این دین مبین اسلام، این قرآن کریم با بعثت سرور بشریت رسول الله علیه الصلاة والسلام، این قشر زن عزت از دست رفته خودش باز یافت. اون قوانین سلب شدهش و اون حق و حقوقی که از او پایمال شده، سلب شده بنا به اسباب مختلف، الان در دین مبین اسلام بار دیگر حقوقش به طور کافی و وافی به او رسیده. پس اینجاست که همین که الله واحد عز و جل در اینجا میفرمایند که بله، بهره زنان چنین می باشد، بیانگر این است که الله واحد عز و جل به همان گونه که در مورد قشر مردان حقوق اونها در قرآن کریم بیان فرموده، بازم حقوق قشر زنان در قرآن کریم پا به پای مردان هم چه ذکر فرمودن، در کنار مردان ذکر فرموده. فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس. و باز هم در اینجا ولأبويه لكل واحد منهما السدس، باز هم بحث پدر و مادر است، بدون کمترین تبعیض در آیات کریمه قرآن کریم. ولأبويه، برای پدر و مادر در یک کلمه عنوان شدن. چی میرساند؟ این میرساند بر این که از دیدگاه قرآن کریم پدر و مادر در یک سطح می باشند، پدر و مادر از یک منزلتی برخوردارند، هر دو مورد تقدیر و احترام دین مبین اسلامی باشند. ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد. بحث میراث بر این که الان در واقع اختلاف هست، در واقع حالتهای مختلفی است و در عرض شد بر این که در حالتهای مختلف بهره و حق و میراث هر شخصی فرق و تفاوتی دارد. بر این که الان توجه بفرمایید که حق پدر و مادر در حالتی که فرزندی داشته باشند و در حالتی که فرزندی نداشته باشند اختلاف دارد. و حتی در مورد بهره زن و شوهر با وجود فرزندان بهره اونها فرق و تفاوت دارد، بدون فرزندان باز هم همینطور. پس اینجاست که این حقوق با توجه به حالتهای موجود و به شرایط موجود فرزند و یا عدم فرزند برمیگردد. چنین نیست که یک امر ثابتی باشد. به عنوان مثال برای روشن کردن مسئله، اگر در نظر بگیریم بین زن و شوهر، چنان که
زن و شوهر فرزند داشته باشند، الان زنی از دنیا برود رحلت کند، این زن زمانی که رحلت کند و شوهرش در قید حیات باشد، چنان که فرزندی نداشته باشد، این مرد وارث زن می باشد به طور نصف، یعنی نصف بهره‌اش می باشد. اما چنان که این زن فرزندی داشته باشد، بهره شوهرش 1/4 می باشد. برعکس اگر باشد، یعنی بهره این شوهر یا 1/4 می باشد و یا 1/2. اما چنان که این قضیه برعکس باشد، در مورد زن بهره زن یا 1/8 می باشد و یا 1/4. در حالتهای مختلف بهره و حقوق و میراث هر میراثبری چه فرق و تفاوتی دارد. اما مهم این است که بهره قشر مرد و قشر زن در قرآن کریم عنوان شده است. یعنی هیچ فردی نمیتواند ادعا کند و یا اینکه بیاید و بگوید که خب این حق و حقوق و یا میراث به قشر زن، حالا دختر باشد، همسر باشد، مرد باشد، پرداخت نمی کنیم. چنین نیست. اگر یک شخصی چنین کاری انجام دهد گناهکار می باشد. چرا که برخلاف آیات صریح قرآن کریم عملی خودسرانه انجام داده است. و از این رو عرض می کنم برای اینکه همانطوری که در نشست‌های گذشته عنوان شد، خود باری تعالی، خود آفریدگار جهان، قسمت‌های مختلف میراث بران تقسیم و توزیع فرمودند. بعد می‌فرمایند که فَإِن لَمْ يَكُنْ لَهُ وَلَدٌ وَوَرِثَهُ أَبَوَاهُ فَلِأُمِّهِ الثُّلُث. اینجا هم باز هم بحث ارث مادر عنوان می شود. فَإِن كَانَ لَهُ إِخْوَةٌ فَلِأُمِّهِ السُّدُسُ. الان باز هم در اینجا در واقع میراث مادر بین 1/6 و 1/3 هم تغییر می کند. اینها همه روی هم رفته. هدف از ارائه این آیات کریمه قرآن کریم این است برای اینکه ثابت شود برای ما، برای اینکه الله واحد عزوجل چقدر زیبا و شیوا همان گونه که در مورد ارث مرد بحث فرموده، در مورد بحث زن باز هم بحث فرموده که بله بحث مادر در این شرایط ارثش این قدر می باشد و در چنین شرایطی بحثش هم در واقع چنین می باشد. بعد می فرمایند که آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما. بعد میفرمایند ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم. این همان بحثی که به اون اشاره داشتم که بحث زن و شوهر با وجود فرزند بهرهشان فرق و تفاوت خواهد داشت. چنانکه این زن و شوهر فرزندی داشته باشد، بنا به این آیه کریمه بهرهشان و حقشان چقدر اینقدر می باشد و چنانکه فرزندی هم نباشد بهره هر کدام هم مشخص شده است. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس. و باز هم در اینجا اگر خوب دقت کنیم، باز هم در این آیه کریمه بحث او امرأة وله أخ أو أخت، باز هم با ذکر اخ یعنی برادر به عنوان یک میراث بر، در اونجا باز هم بحث اخت یعنی خواهر هم عنوان می شود. پس توجه بفرمایید که چی در بحث مادر، چی در بحث همسر و چی در بحث دختر و چی در بحث خواهر، در تمام این موارد
الله واحد عز وجل حقوق این قشر از زنان عنوان فرمودند به طور کافی و وافی. یعنی مشخص شده است در قرآن کریم که بهره خواهر با این شرایط این قدر می باشد، بهره یک دختر با این شرایط چنین می باشد، بهره یک همسر با این شرایط موجود، وجود فرزند یا عدم وجود فرزند الاخری، این اندازه می باشد و همچنین بهره مادر. پس روی هم رفته اگر خوب دقت کنیم، پس تمام شبهاتی که ایراد می شود برای اینکه دین مبین اسلام یک دینی است که نسبت به قشر زنان اجحاف کرده است، حقوق اونها پایمال کرده است و نادیده گرفته است و حق و حقوقی در باب میراث برای قشر زنان در نظر گرفته نشده، پس اینا همه ادعاهای باطلی می باشد. اینها یا واقعا جهل دارن، از روی جهل و بیسوادی این مسائل عنوان میکنن، و یا اینکه از روی اینکه اطلاع ندارن که واقعا در قرآن کریم چنین حقوقی ثابت و ضبط و قید شده است، و یا اینکه نه میدانند اما از روی عمد چنین شبهاتی القا میکنند به قصد تشویش اذهان و به قصد در واقع ایجاد و ایراد شبهات و در نهایت منحرف کردن نسلی از فرزندان اسلام. وگرنه دین مبین اسلام همونطوری که در این آیات اشاره شد و تلاوت شدن این است که الله واحد عز وجل به طور کافی و وافی این مسائل رو عنوان فرمود. بعد میفرمایند که تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الانهار خالدین فيها وذلك الفوز العظیم. در نهایت الله واحد عز وجل فرمایش میدن که این قانون الهی است و این حد و مرزی است که الله واحد عز وجل در جانب میراث قرار داده است و این حقوقی است که برای دو قشر مرد و زن مقرر فرموده است. هر نوع سرپیچی و خلاف از این قوانین الهی در واقع گناه می باشد. هر نوع سرپیچی در نهایت آتش دوزخ می باشد. الله واحد عز وجل دعا می کنم که همگی ما به راه راست و مستقیم هدایت بفرماید و به همگی ما توفیق دهد که به قرآن کریم، به کتاب معجزه خودمان بازگردیم تا اینکه در نهایت فریب دشمنان اسلام نخوریم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه و سلم.